از هر چه بگذری سخن دوست خوشتر است. با نام و یاد خدا و عرض سلام و ادب خدمت عزیزان علاقمند به هنر خوشنویسی، هنردوستان، هنرآموزان و هنرمندان عزیزی که در این راه ما رو یاری کردن و همراه ما بودن و آموزش و یادگیری هنر خوشنویسی رو جزء برنامه‌های خودشون قرار دادن. قبل از هر چیز خدای رو شاکرم و سپاسگزارم که توفیق تعلیم و آموزش این هنر رو نصیب این بنده کرد که در این راه انجام وظیفه کنم و در خدمت عزیزان باشم. همونطور که عزیزان به یاد دارند در جلسات گذشته ابتدا حروف الفبای خط نستعلیق رو که خط فارسی و زیباترین خطوط دنیا هست رو خدمت عزیزان عرض کردیم، توضیح مفصل دادیم و در ادامه اتصالات حروف دو حرفی رو به صورت مشروع نگارش کردیم و توضیح عرض کردیم. برای 3 حرفی ها و 4 حرفی ها روش انتخاب کردیم که در قالب کلمات باشه و دوستان در اتصال حروف مختلف به هم با دیدن اشکال مختلف توانایی بیشتری پیدا کنند. در ادامه این حروف کلمه توفیق رو خدمت عزیزان نگارش میکنم، دقت بفرمایید. عزیزان همونطور که میدونن به 2 صورت کشیده و کوتاه می شود. این کلمه توفیق رو نوشت. توفیق رفیق راه بادت انشاءالله. کلمه بعدی کلمه فلک هست. اتصال حرف فا، حرف لام و بعد اتصال این حرف کاف. همینطور که ملاحظه کردن عزیزان حرف لام قدری پایین تر از انتهای حرف فا نوشته میشه و این حرف هم به صورت کاملا موازی با قسمت زیر و سرکاف هم به این شکل در بالا. کلمه بعد کلمه فقیر. این کلمه رو اینجا دوباره تحریر میکنم، عزیزان با دقت ببینم. فقیر و خسته به درگاهت آمدم رحمی. میتوانیم صورت کشیده
و می توانیم به صورت کوتاه این کلمه رو بنویسیم. یک بار دیگه به این صورت. کلمه بعدی فلاخن. کلمه بعدی صنوبر هست که به صورت کوتاه و بعد کشیده خدمت عزیزان خواهم نوشت. کشیده نون، کشیده صاد و بعد اتصال به نون به این صورت. کلمه ناصح. دندونه صاد به این شکل بالا قرار میگیره و حرف ها در زیر اون. قسمت از زیر صاد با 2/3 پهنای قلم نوشته میشه. حرف بعدی کلمه اوسیکما. دقت بفرمایید، از صاد شروع میکنم. کشیده در وسط به این شکل و ما به این صورت. اوصیکما بتقوی الله و نظم امرکم. کلمه بعدی خصال. این صورت. یا کلمه حصار. کلمه بعدی
بعدی کلمه صبح به صورت کوتاه و کشیده برای عزیزان می نویسم. همطور که ملاحظه می‌فرمایید حرف ها دقیقاً در زیر دندونه حرف با قرار میگیره با زاویه 30 درجه ثابت. همین حرف رو باز در بالا می نویسیم در اتصال با کشیده‌ای که به حرف با وصل میشه. قریب به 2 نقطه کشیده 6 تا 8 نقطه وسط شیب داره. کلمه بعدی کلمه قصیده، سر قاف، حرف صاد، که باز به شکل کشیده هم میشه نوشت که اینجا ما برای عزیزان شکل کوتاه رو انتخاب کردیم. کلمه مطمئن، به این صورت باز از کلماتی که اتصالات پیچیده داره کلمه محسس، نام استاد مرحوم بنده بوده، با شیب مشخص 30 درجه. باز کلمه خستگی، خستگی اندر طلبش راحت است. کلمه بعدی کلمه حجت، و بعد
5. عزیزان، همونطور که ملاحظه کردید این چند کلمه هم در ادامه حروف مفرد و دوتایی کلمات 3 حرفی و 4 حرفی و 5 حرفی رو در قالب حروف مختلف خدمت عزیزان نوشتیم و با توضیح انشاءالله که مورد توجه و مورد قبول عزیزان قرار گرفته باشه. در سایه تمرین، ممارست، دقت و پشتکار همراه با توفیقات الهی حتما دارای خط خوش و زیبا خواهید شد. تا جلسه آینده و درسی دیگر، خدا یار و نگهدار شما.